بیایی سینه را خانه تکانی می کنم، وقتی بیایی سینه را خانه تکانی می کنم، رنگ تمام پرده ها را آسمانی می کنم. وقتی بیایی روز و شب چون کودکان خوش سخن، بازوق در دنیای تو شیرین زبانی می کنم. آنقدر خیره ماندم بر روی ماهت روز و شب، با شوق عشقت عاقبت غم را روانی می کنم. طاقت ندارد دل که مه شب با تو هر شب سر کند، خود جای او شب تا سحر پرتو فشانی می کنم. من با تمام واژه ها اتمام حجت کردم، من با تمام واژه ها اتمام حجت کردم، عشق تو را وصف تو را روزی جهانی می کنم. یک جای دنیا شعر با هم آشتی مان می دهد، یک جای دنیا شعر با هم آشتی مان می دهد، آن وقت هر لحظه برایت شعر خوانی می کنم. دیگر چه فرقی می کند من پیر باشم یا جوان، وقتی تو باشی تا ته دنیا جوانی می کنم. وقتی تو باشی تا ته دنیا جوانی می کنم، وقتی بیایی سینه را خانه تکانی می کنم. عزیز و نازنین برنامه جان کلام، مهرامیزترین درودهای بنده را در این بعد از ظهر دلپذیر یکی دیگه از روزهای خوب خدا پذیرا باشید. از لس آنجلس شهر فرشتگان با شما صحبت می کنم. خیلی خوشحالم که باز هم فرصتی شد تا با شما عزیزان گپ و گفتمان خودمانی داشته باشیم و اون انرژی که از خودتون میگیرم و باز دوباره به خودتون بازگردانم، چرا که بدانید و آگاه باشید که حالا بعد از اون صحبت‌های خودمونی اولیه که با همدیگه سلام علیک میکنیم، اتفاقا میخوام در طی دو سه برنامه دنباله دار در مورد همین انرژی صحبت بکنم، انرژی که آدما به هم دیگه میدن. و اگر امروز برنامه رو میبینید و حالا یه جورایی هم خوشتون میاد یا صحبتهاش به عقلتون جور در میاد، پلان بکنید که حتما برنامه های بعدی جان کلام رو هم ببینید، چرا که این دو سه تا برنامه خیلی به هم دیگه مرتبطه و شاید به درد خیلی آمون بخوره. و اما داستان سر اینه که شماها خیلی با محبتید، خیلی واقعا، و من همه سعی و تلاشم رو همیشه میکنم که لایق مهر تک تک شما عزیزان باشم، شمایی که با قلب مهربان، با صدای مهربان و با یه لطف خاصی، با یک صداقت خاصی، باور کنین بعضیاتون یک صداقت خاصی در پشت این صدا موج میزنه که قلب من رو اصلا میریزه پایین و میگم خدایا همون اعجاز کلامی که ازش صحبت کردم واقعا چه معجزه میکنه و هیچ سخنی بالاتر و عمیقتر از همون ضرب المثل ها، تک بیت ها
و تکه کلام های فرهنگ غنی ایرانی خودمون نیست که میگه هرچه از دل براید لاجرم بر دل نشیند، و دیگه من در این مسئله شکی ندارم. و اما دیروز خدا شکر مهمونی ها، عروسی ها، مهمونی های بزرگ حسابی را افتاده، و دیروزم دو تا عروسی من داشتم که برم در یک روز، و یکیش خوشبختانه عروس و داماد هر دوتا مثل بچه های خواهر و برادران بودن. ما یه عده دوستی هستیم که الان 22 ساله با هم دیگه دوستیم، از خواهر و برادر به هم نزدیکتریم، بچه هامون با هم بزرگ شدن، و حالا پسر یکی از این دوستا با دختر اون یکی داشت ازدواج میکرد دیگه. حس و حال ما رو باید خودتون حدس بزنید. به هر حال یکی از دوستای خیلی صمیمی و خوب من موقع پذیرایی گفتش که هم گفتم که دلم برای همتون تنگ شده، بعضیاتون خیلی وقت ندیدم. گفت که آره تو ما رو نمیبینی، ولی ما هر روز تو تلویزیون، هر هفته تلویزیون برنامه تو میبینیم و لذت میبریم. گفتم که خب یه روزی که مطالب برنامه به دلتون میشینه و دلت میخواد خب زنگ بزن. گفت نه دیگه، دیگه مزاحم نمیشیم. دیگه مزاحمت نمیشیم. گفتم خب اوکی فد. خیلی جالب بود. بهشم گفتم من این صحبت رو رو ار میگم بدون اینکه اسمتو بیارم، و خلاصه من عاشق دوستامم، من تو رفاقت سرم از خودم نیست، و بابتشم خیلی مفتخرم، هیچ وقتم پشیمون نیستم، ضربه هم زیاد خوردم ولی بازم میارزه. اگر بعضی جاها ضربه پیش میاد، عوضش بعدن رفقای امتحان پس داده ای داری که موی لای درز دوستیاشون نمیره. و اما خواستم بدونید که من قدردان محبت تک تک شما عزیزان هستم، از هر کجای دنیا که این انرژی خوب و این محبت رو به من منتقل میکنید. و اما امروز هم قراره که از اون حرفای آنچنانی بزنیم که در پایان یک ساعت برنامه کل حال هممون بهتر شده باشه، پس با ما باشید. خب میخوام یه بحثی رو باهاتون شروع بکنم، یعنی البته شروعی نیست، اینا باور کنین همش به هم دیگه ربط داره. الان این صحبت که من میخوام بکنم درست برمیگرده به همون تأثیر کلام و اعجاز کلامی که در طی چندین برنامه گذشته دربارش صحبت کردم، و از کامنت هاتونم مشخص بود که چقدر موضوع رو پسندیدید. و اما بعد از اون مرحله میرسه به مرحله اینی که ما هی جست گریخته متوجه میشیم، میشنویم که میگیم یارو انرژیش خیلی خوبه، وایبش خوبه، حالا اینجا به انگلیسی میگن وایب، و یا اون یکی انرژیش منفیه، گلش آدمو نمیگیره. و ما همه این چیزا رو در فرهنگ قدیم خودمون داریم، باور کنیم تمام چیزایی که امروزه داریم ما باهاش برخورد میکنیم و خیلی هاشو علم ثابت کرده، مثل همین ضرب المثلی که میگفت چیزی که جوانها تو آینه هم نمیبینن، قدیمی ها توی خشت خام هم میبینن. حالا پیش اومد که اول اینو براتون بگم که آینه خیلی صافه، انعکاس هر تصویری که توش باشه رو انجام میده، و ما هر وقت که در آینه نگاه میکنیم همون تصویری که عینی و واقعی رو میبینیم. ولی کسی تا حالا شما به یه آجر نگاه کردین بتونین تصویر خودتون رو توش ببینین؟ نه. ولی عمق نگاه یک شخص پخته و پیر و مسن رو نسبت به مسائل میگه. اینا سمبولیکه که قدیمی ها یا اونایی که سنی ازشون رفته و تجربه ای دارن، اون چیزایی که جوونا توی آینه هم نمیتونن ببینن به اون شفافی، اونا توی خشت خام هم میبینن. و اما
این موضوع انرژی ها از قدیم هی گفته بودن یارو گلش آدمو نمیگیره، طرف گوش تلخه. حالا این اومده برگشته به اینی که انرژی یکی مثبت باشه یا منفی. حالا کلمه وایب خودش لرزشه، ارتعاشه. میگیم وایب یکی خوبه یا وایب یکی خوب نیست، یعنی اون ارتعاشاتی که ازش متساعد میشه یا خوبه یا بد. من میخوام این موضوع رو براتون بازش کنم، چون که مطلب بسیار بسیار جالبی در این باره خوندم و هنوز هم دارم دنبال میکنم که همینطور که من خودم میخونم با شما عزیزان هم در میون میذارم، چرا که از یه جایی شروع کرده و من توضیح میدم که امروزه این مطلب در با از نظر علمی ثابت شده که این مسئله انرژی خوب و بد وجود داره و از شخص مقابل یک سری ارتعاشاتی به طرف شما میاد که اون ارتعاشات باعث یه سری احساسهایی در وجود شما میشه. حالا چطوری؟ هر ببینین از نظر فیزیکی و و شیمیایی ما اجسام همه مواد دنیا رو جوری طبقه بندی میکنیم نسبت به سرعت مولکول هاشون و فاصله مولکول هاشون از همدیگه طبقه بندی میکنیم. هر چقدر که تعداد این مولکول ها در یک واحد اون جسم بیشتر باشه و با سرعت بیشتری حرکت بکنن، اون جسم به جسم مایع یا جامد یا گاز تبدیل میشه، که البته هر چی که تعداد اینا بیشتر باشه جامد میشه، یه ذره که تعدادش کمتر باشه مایع و بعد گاز میشه. چرا؟ به خاطر اینکه مثلا هوا رو ما مولکولاشو نمیتونیم، گاز رو نمیتونیم مشاهده بکنیم، به خاطر اینکه مولکولاش خیلی از هم فاصله دارن و آهسته حرکت میکنن. این کلیپ رو نگاه کنین ببینین که حالتون چطوری میشه، ببینین چه ارتعاشاتی ازش بهتون میرسه، تا وقت برگردم بگم که داستان چیه. آها نگفتم. ببینید به چهره های مردم نگاه کردین، به چهره های حتی داورایی که داور این مسابقه هستن و هر بار هر سری این شوها که پخش میشه شرکت کنندگان مختلفی در شرکت میکنن، اینا همه به قول قدیمی ها همه رنگ دنیا رو میبینن، ولی ببینید هنوز هم یک چیزی که خیلی فشار عصبی داره، ترس داره و اون لرزش ها و ارتعاشاتی که از جانب این دو نفر به تماشاچی ها منتقل می شد باعث اون عکس العمل شدید اونا بود. و اما دکتر جو دیسپنزا، این اومده، این یه سایکالوجیست و نوروسرجنه که متخصص مغز و اعصاب و روانشناسی در at the same time، خلاصه از اون از اونایی که حسابی دامنه علم و دانشش گسترده است. این اومده روی این تمرکز کرده که ببینه داستان چیه، که واقعا آیا چیزی به نام انرژی مثبت و منفی وجود داره یا نداره، و ثابت کرده از نظر علمی که همین ارتعاشاتی که به طرف رد و بدل میشه بین دو نفر بر پایه همین انسجام این امواج و این ارتعاشاته. حالا چطوری؟ شما ببینید وقتی که اینجوری شاید مثال بزنم شاید یکم روشن‌تر بشه. ببینید شما مثلا میگم وقتی که بدنتون رو به جریان برق وصل میکنن، لرزه بدن رو میلرزونه دیگه، جریان برق. و اگر که
آرام آرام و با یک فاصله ارتعاشی مشخصی این جریان برق رو هی ولتجش رو هی بالا ببرن و ببرن و ببرن، شما سطح مقاومتتون نسبت به اون لرزشه خیلی بالاتر میره تا اینکه یهو بخوان بدنتون رو به اون ولتاژ بالاییه وصل بکنن. اول از پایین شروع کنن بعد یهو برن به ولتاژ بالاییه. کل این تحقیقاتی که دکتر دیسپنسا کرده بر پایه همین انسجام و عدم انسجام ارتعاشات هست. به همین منواله، مثل همون برق است، اگر که یه سری ارتعاشاتی به قول قدیمی به قول خودمون آهسته و پیوسته باشه و هی بالا پایین نشه، اون نوع انرژی مثبته. به خاطر اینکه وقتی به بدن ما هم میرسه مثل اینه که یک نسیم خنکی، فقط یه نسیم خنکی بوزه و همون نسیم خنک درجه حرارت بدن ما رو تنظیم میکنه و حال ما رو بهتر میکنه، نه اینی که یهو مثلا در هوای 90 درجه یک باد شدید و یک طوفانی بیاد بعد نیم ساعت هیچی نباشه زیر آفتاب شدید بعد وایسی تا بدن داغ میشه باز دوباره بدن یا باد سرد بخوره. این ارتعاشات زیاده از حد و عدم انسجام این ارتعاشاته که باعث دردسر میشه و هرچی این اختلاف این ارتعاشات بیشتر باشه اون وقت اینا باعث انرژی منفی میشه. به خاطر اینکه وقتی به بدن شخص مقابل هم میرسه به همون نسبت بیشتر ضرر میرسونه به شخص مقابل، به خاطر اینکه ممتد و یک نواخت نیست. حالا اونو دیدین، بریم این یکی هم ببینیم با دیدن این حالتون چی میتونستین بهم بگین؟ که آیا تفاوتی حس کردید بعد از تماشای اون کلیپ قبلی با این کلیپ؟ ببینین اگه واقعا فکرشو بکنیم همه اکثره، حالا همه 100% نه ولی 90% مسائل دور و بر ما بر اساس همین ارتعاشه. بهتون گفتم موج گرما و سرما. چرا میگن که وقتی که مثلا از همون میایین زمستون زودی ندویم بیرون، سرما میخوری؟ چرا؟ به خاطر اینکه بدن یهو از درجه حرارت بالا یهو بدن میره تو سرما و شوک میشه. یه اون شوکی که از اختلاف دما به بدن وارد میشه مثلا باعث سرماخوردگی میشه، امیون سیستم بدن رو مورد هدف قرار میده و باعث سرماخوردگی میشه. یا اینکه همون جریان برقی که براتون گفتم، یه دستگاهایی هست الان تازگی اومده الکترونیکه و توسط برق و یک سیم برقی روی در اکچولی وسط بین دوتا لایه پلاستیکی هست که اینو روی قسمت‌های مختلف بدن قرار میدن و با جریان برق کار میکنه و شما میتونید اون چیز ولتاژ برقش رو کنترل بکنید. اینم یه نمونه دیگه‌ش. یا اینکه همون بادی که براتون مثال زدم، همین انرژیا، میزان آفتاب و سایه. اینجا ما تو لس آنجلس، عزیزانی که اینجا زندگی میکنن میدونن ما در یک روز 4 فصل خدا رو تو یک روز در لس آنجلس میبینیم. صبح که با میشیم زمستونه، بعد 2 ساعت بعدش بهار میشه، ظهر و یه ذره بعد از ظهر تابستون گرمه و دوباره عصری پاییزه و دوباره زمستان، شب دوباره زمستان. به هر حال
داستان اینجوریه که نوسانات بیش از حد همیشه به روح و جسم انسان‌ها ضربه میزنه، چرا که الان یک دامنه بسیار گسترده‌ای از روانشناسی داره تحقیقات انجام میده در مورد تأثیراتی که تراما یعنی اون اتفاقات ناگوار بسیار شدیدی که در سن کودکی، در اوان کودکی برای کسی میفته، دارن تأثیراتش رو در سالهای بعدی عمر اون شخص مورد بررسی قرار میدن. یه تعداد بسیار زیادی تحقیقات در دست تهیه است و حتی در سالهای گذشته هم تحقیقات بسیاری شده. چرا؟ به خاطر اینکه اون هم باز دوباره یک مثال بسیار خوبیه از تغییرات شدید و ناگهانی و از نوسانات بسیار شدید که بچه‌ای که در حال رشد هست و شخصیتش داره رشد پیدا میکنه و شکل پیدا میکنه، وقتی که یک اتفاق بسیار ناگوار در زندگیش میفته، اون وقت اون روال طبیعی ناخودآگاه به هم میریزه. بنابراین بسیاری از مشکلاتی که آدمها در سنین بالا دارن وقتی که ریشه یابی میشه، مشخص میشه که ریشه تمام اینا در اون ذهنیت و در اون ضربه هایی که بین یه سنهای مشخصی این بچه ها خوردن. و اینجا واقعا انسان، زبان من یکی قاصر میمونه از ضربه ها و مشقاتی که کودکان خردسال ما الان در داخل وطن عزیزمون دارن متحمل میشن. اینا نسل آینده این مملکت بودن که اینطور دارن زیر بار زندگی له میشن و استخوناشون خرد میشه. موندم اینا وقتی 18 سال دیگه که میخوان آینده یه مملکتی رو بسازن، چی ازشون باقی میمونه؟ نه ذهنی ازشون باقی مونده، نه جسمی، نه امیدی، نه آرزویی. یک کلیپی دیدم که واقعا قلبم رو به درد آورد، از یک بچه‌ای که کنار خیابون وزنه گذاشته بود، مردم رو وزن میکرد. اون شخص مصاحبه‌گر پرسید، گفتش که تو آرزو چیه؟ گفت آرزو؟ آرزو یعنی چی؟ آرزو چیه؟ خوردنیه؟ و حتی نمیدونست آرزو کردن چیه. و وقتی که براش توضیح داد، گفت که حالا بگو ببینم آرزو چیه. گفت من هیچ آرزویی ندارم. و ایناست که دل آدم رو به درد میاره. من فکر میکنم یکی از بینندگان خوبمون رو خط هستن، اجازه بدید. جانم شما رو خط هستید، میخواستید روی صحبت بکنی؟ بله، برنامه زنده هست. من بله خودم هستم، اجازه بدین شما روی خط هستید. بفرماین عزیزم، بفرماین. سلام عرض کردم. وقتتون بخیر بانو. وقت شما هم بخیر. قربونتون برم، من از کانادا زنگ میزنم. بسیار خوش آمدید. الان برای این دومین باره، الان برنامه شما نزدیک تموم شدنه؟ بله. من میگم تازه متوجه شدم، همیشه برنامه شما نگاه میکنم. یادم میده که چند شنبه ها هستش، اینقدر برنامه شما عالی هست، خیلی دوست دارم. محبت دارید عزیزم، خیلی ممنون از توجهتون. برنامه دوشنبه ها از ساعت 6:30 تا 7 بعد از ظهر، تکرارش ساعت 12 شب تا یک نیمه شب اگه حالشو داریم بیدار بمونی، و یک بار هم تکرار برنامه یک بار هم در ویکند پخش میشه. که من خیلی جالبه، ویکندا جایی هستم و
خیلی تلفن میگیرم، وقتی که تلفن ها زیاد میشه متوجه میشم که تکرار برنامه داره پخش میشه. به هر حال سپاس از لطف و مهر شما. خوشحال میشم برنامه شما رو نگاه میکنم، واقعا دوست دارم هم خودتون، شخصیت خودتون، هم برنامه تونه. خیلی ممنونم عزیزم، مواظب وجود نازنینتون باشید، خوب و خوش باشید. ببین گفتم ایناست انرژی ها رو میبینید از فرسنگ ها دورتر به آدم میرسه. و اما به اتاق فرمان قول داده بودم که یا آهنگ دیگه پخش بکنیم، ولی مثل این که وقت نمیشه. من این مطلب مهم میدارم که باید حتما با شما عزیزان در میون بذارم، و اونم چون که اینم باز امر خودتونه دارم اطاعت میکنم، برای عزیزان ساکن لس آنجلس و هومه خبر خوش رو خدمتتون بگم که تورهای مسافرتی من باز هم راه اندازی شده و هفته آینده ما انشالله همه با هم با اتوبوس داریم به لیکراهد میریم، یک شنبه آینده. حالا نمیدونم بگم خوشبختانه یا بدبختانه، اتوبوس کمتر از یک هفته پر شد و خدای دیگه همه دوستان منتظر بودن. ولی برای اطلاعات تورهای بعدی حتما با شماره تلفن 818-486-41-86 تماس بگیرید که یک بار که با ما مسافرت بکنین مشتری همیشگی خواهید شد. بهتون قول میدم. خیلی جالبه، یکی از البته یکی که نه، چند تا از مسافرها میگن که فرقی نمیکنه تو کجا میری، فقط ما رو ببر یه جایی سر و ته کن برگرد. اون محیطی که توی اتوبوس هست، اون آدمهایی که با اون خلوص نیت فقط به قصد خوشگذروندن و فقط به قصد سپری کردن لحظات خوش در کنار هم دیگه هستن و بدون هیچ غرض دیگه ای، زیباست. و چه دوستی های زیبایی که توی تورهای ما شکل گرفته و هنوز ادامه داره و زنگ میزنن به من میگن که مثلا من با فلانی رفتیم کنکون، جقبمون خوش گذشت، ما حالا داریم با هم دیگه میریم مثلا مهمونی تولد یکی دیگه از دوستامونه. و اینا زیباست دیگه. حالا در کنار بیزنسش، این برقراری ارتباط های قشنگ و دوستی های قشنگ هم زیبایی های خودش رو داره که من خدا رو سپاس میگم که فرصتی در اختیار من قرار داده که قلب ها رو به هم دیگه نزدیک تر کنم. و اما دوست عزیزی که در یک گروه 14 نفره دارن میان، یکی از این اعضای بسیار عزیز این گروه زنگ زده بود که من پول تورم دادم، اصلا جزو اون گروه هستم، ولی حالا همینطوری خواستم بپرسم هفته دیگه داریم کجا میریم. یعنی باور کنین مقصد رو هم نمیپرسن. و اینو من واقعا باعث افتخار منه، من با غرور سرم رو بالا نگه میدارم و اصلا بدون اینکه فکر بکنم که چقدر از این یک روز و این ساعات نفع مادی عایدم میشه، با عشق همین دوستان عزیز و با همین محبت ها و با همین انرژی های مثبت به راهم و به زندگیم ادامه میدم. امیدوارم که شما هم دور و برتون پر از آدم‌های خوب با انرژی‌های مثبت باشه. برنامه جان کلام یکی دو هفته دیگر رو حتما دنبال کنید عزیزان، چرا که باز همین بحث رو ادامه میدیم، باز هم وقت میرسیم به جایی که چطور ما میتونیم انرژی‌های منفی رو بلاک بکنیم، جلوشون رو ببندیم، سد بکنیم و انرژی های مثبت رو به خودمون جذب بکنیم، در چه میزان و اندازه این کار رو بکنیم. و خلاصه خیلی چیزای دیگه راز مگو که به قول این هموطن مشهدیمون مدنوم و نموگم. هدف این برنامه فقط
خوشنودی تک تک شما هموطنان خوب هر کجا که نظارگر این برنامه هستید. خیلی باز هم میگم خیلی خوشحالم که انرژی و حس و حال منو حس میکنید و این عشقی که بهتون دارم بهتون به خوبی منتقل میشه. باز هم ازتون خواهش میکنم مواظب دلهاتون باشید، مواظب عزیزانتون باشید، قدر با هم بودناتون رو بدونید، لحظات این زندگی زیبا رو با زیبایی ها بسازید و تا روزی دیگر و دیدار دیگر همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. روز و روزگار بر تک تک شما عزیزان خوش.